اون از اظهار خوشش اومده. فکر میکنم اگه بفهمه که من همون اظهارم ممکنه از دستم ناراحت بشه و این قضیه‌ام تموم بشه. ای وای یادم رفت اومدم یه چیزی بهت بگم. چی؟ خبر رو درباره جانان شنیدی؟ نه، بگو چی شده؟ نورین اینجا وایستادی؟ کل دانشگاه رو دنبالت گشتم. برای چی داشتی دنبالم میگشتی؟ خب نورین، آقا انجام کارت داره، بیا بریم. خب رحیم 2 دقیقه دیگه میام. ولی وایسا. سب کن الان میام دیگه. عشق نمانا درد نجانه، عشق نمانا درد نجانه. فرید موضوع چیه که نمیتونستی اونجا بهم بگی ولی اینجا میتونی؟ اول اینو بهم بگو، چیزی درباره جانان و نامزدیش با اسکندر به رحیم نگفتی؟ داشتم میگفتم که اومدی. خدا رو شکر، چون هنوز نمیدونه. منظورت چیه؟ گوش کن نورین، رحیم نباید چیزی درباره نامزدی اسکندر و جانان بدونه، وگرنه نمیذاره این اتفاق بیفته. اما این اصلا درست نیست. خودت خوب میدونی رحیم چقدر جانانو دوست داره. معلوم هست چی داری میگی؟ جانان که ازش خوشش نمیاد و اگه جانان با اسکندر ازدواج کنه برای جانانم بهتره. مگه اسکندر چی داره ها؟ خودش هیچی نداره، چجوری میخواد ازدواج کنه؟ گوش کن، جانان اصلا از رحیم خوشش نمیاد و با رضایت خودش با اسکندر نامزد کرد. فریده اگه اینطور بود خودش به هم میگفت که به رحیم چیزی نگم. یادش رفته، تو راه منو دید و فرستادم که بهت همینو بگم. خب قضیه همین بود. چی شد؟ چرا ساکت شدی؟ اگه حرف بزنی سبکتر میشی. میتونی با هم حرف بزنی، گوش میکنم. روح में लगे हैं कांटे, आँख में अंधेरे, मेरे हाथ ही ना आए, ख्वाब थे जो الو. بله جانم، بگو. آقا ببخشید اگه مزاحمتون شدم. نه اصلا. من فکر میکنم نباید انقدر با هم رسمی باشیم و مثل 2 تا دوست با هم حرف